زندگی مخصوص بهر بندگی است. زندگی بی بندگی شرمندگی است. گوش سر با جمله حیوان همدم است. گوش دل مخصوص نسل آدم است. بیا ای که عمرت به 70 رفت، مگر خفته بودی که برباد رفت. ز 50 دیرم 5 اگر کم شود، دلت ریشی سرپنجه غم شود. چو 50 سالت برون شد ز دست، غنیمت شمر 5 روزی که هست. جد تو آدم بهشتش جای بود، خود سیان کردن بهر او سجود. یک گناه ناکرده گفتندش تمام، مذنبی مذنب برو بیرون خرام. تو طمع داری که با چندین گناه داخل جنت شوی ای روسیا. به دولت مناز به مهنت ملاز، که این هر دو را زود از زوال. همین از رسم سرای درشت، گه پشت زین و گه زین به پشت. حضرت مولوی میگوید ندانستیم قدر امتی را، ندانستیم قدر امتی را، نکردیم پیروی سنتی را. دریغ از امتی نوگی زبانی، چی باشد حال روز امتحانی. نباشد راز ارواح نبینا، چگونه بیندش در حشر فردا. قطار امتان خواند چه خوب است، وگرنه مشکل اهل ذنوب است. اگر در حشر گرداند ز تو روی، ندارد سود آنجا 100 کنی موی. ز صدق دل به احمد پیروی کن، ز صدق دل به احمد پیروی کن. مشو نوگی زبانی امتی کن. به درگاه خدای پیش از اجل آی، به درگاه خدای پیش از اجل آی. گذشت عمر عزیزت در محل آی. به غفلت صرفه شد عمرت مه و سال، به غفلت صرفه شد عمرت مه و سال. بیا بیدار شو از خواب امسال. زمین روزی کند 3 بار فریاد، زمین روزی کند 3 بار فریاد. چرا تو غافلی ای آدمی زاد؟ مشو بر فرصتی 2 روزه مغرور. تو را باشد دلی من خانه گور. به حسرت ها درآیی در دلی من، به حسرت ها درآیی در دلی من. غریب عاقبت در منزلی من. دو چشمانی جهان بیند خورد مور، دو چشمانی جهان بیند خورد مور. مجال نیست تا آن را کنی دور. شوی پوسیده مشتی استخوانی، شوی پوسیده مشتی استخوانی. بکن کاری که آنجا در نمانی. مگو حرفی جنونی از زبان است، همه چون شیر از پستانی جان است. ای صاحب این مسئله راهنما، ای صاحب این مسئله راهنما. میدان به یقین، میدان به یقین که لامکان است خدا. خواهی که تو را کشف شود این معنا،
جان در بدنت ببین کجا دارد جا. ز خاک آفریدت خداوند پاک، پس بنده افتادگی کن چه خاک. حریص و جهانسوز و سرکش مباش، حریص و جهانسوز و سرکش مباش. ز خاک آفریدت چو آتش مباش. چنان سرفرازی نمود این کمه، از آن دیو کردن از این آدمه. بشو ملای و صوفی شیخ کنعان، مسلمان شو مسلمان شو مسلمان. ز ذکرم آنکه رو تابد به دنیا، ز ذکرم آنکه رو تابد به دنیا. به فردا حشر سازم زشت و اعما. ز زیر خاک خیزد دیدش کور، سیاه گشته دلش چون لیل بی نور. کند ناله همان بنده به مولا، که حکمت چیست چشمم کرده اعما. به دنیا داشتم دو چشم روشن، بکردی کورش ای دارنده ای من. خدا گوید ای مخلوق نادان، خدا گوید ای مخلوق نادان. به دنیا دادم نعمت فراوان، بدادم دست و پای و چشم بینا، دلی دانا زبانی ساز گویا. بفرمودم تو را بر ذکر گویی، ز دشمن اعتراض و دوست جویی. ز ذکر ما شدی تو روی گردان، به امر نفس و با فرمان شیطان. به دنیا کرده ای ما را فراموش، منم سازم تو را اینجا فراموش.